با عرض سلام، امروز 15 آبان 1404 یه چالش میخوایم برگزار کنیم برای آقا کارین. خوراکی ترش، لواشک، آلو، نمک و اینها. ببینیم اگر تصویر صورتش تغییری نکنه برنده این چالشه. اگر من باختم بعد آقا اشکان مجازات شه. مجازات خیلی خوش مزه. عالیه. تلخه. خیلی باحاله. عالیه. چطور بود آقا کارین؟ گوش بدم. اولش که شما میخوردین یه مزه تلخی داشت، بعد اون وسطاش یه ترش خیلی سخت داشت و من که چهرم تغییر نکرد. شما بگید. برنده این چالش شدی شما. مجازات شد.